Ay battı, subh açıldı, Zeynep nevaya geldi. Zehra dedi Hüseyin vay, عالم صدای geldi. بعد میگه مشهور شد که قتل الحسین جناتدن eşitti peygamber gerami نعلینsiz avasız کرب و بلایه geldi. بعد چند مصرع دیگه، چند بیت دیگه میگه، بعد میرسه به اینجا یل اصلی gün tutuldi ظلمت فزایه geldi. مایه های مرثیه‌ای این شعر خب در اوج دیگه، اما شعر مرثیه و مصیبت اینجور تصویرسازی در او کم نظیره، خیلی با عظمته. در این گوشه اردبیل تاج الشعرای اردبیله، اگر میفهمیدن مردم ادبای کشور میشد تاج الشعرای کشور. خیلی با ارزش این میزان و مایه شعری در این افراد امروز هم هستن به حمدالله. امروز عصری من در بین جوانها یک بیت خوندم از یکی از شعرای معاصر اردبیل. این بیت خوندم که yüzünde gam tab و tabin görem mirem ya Rab, gözünde jale hubabin görem mirem ya Rab. از لحاظ غزلی واقعا برجسته است. خب حالا یک بیتم اینجا من یادداشت کردم از آقای شاهی که ایشون میگن گرک ظهور ده حق سجع و وزن و قافیدن. بله آقا وجودی داره. گرک ظهور ده حق سجع و وزن و قافیدن وگرنه شاعر و شعر و شعاره آرلسون.